تا حالا به موزی که دستتون میگیرید نگاه کردید و فکر کردید این از کجا اومده؟ خب این میوه به ظاهر ساده یه راز بزرگ پشتشه، یه عملیات لوجستیکی جهانی و یه مسابقه نفسگیر با زمان. بیایید با همین سفر مخفی رو دنبال کنیم، سفری از رنگ سبز به رنگ طلا. واقعاً چطور ممکنه؟ یه میوه به این ظریفی هزاران کیلومتر راه رو طی میکنه و سالم و سرحال میرسه به دست ما. جوابش یه کلمه ساده نیست، یه زنجیره است، زنجیره‌ای از کلی ترفند هوشمندانه و تصمیم‌های خیلی حیاتی که کیلومترها دورتر از ما، خیلی قبل از اینکه ما اصلاً به خریدن موز فکر کنیم، گرفته میشن. این تصویر که از یه راهنمای واقعی صادرات موز برداشته شده، کل داستان رو توی یه نگاه بهمون میگه. سمت چپ رو ببینید، موزهای کاملا سبز و نارس. حالا سمت راست، همون موزی که ما میشناسیم و میخوریم. این تفاوت فاحش اولین راز بزرگ رو فاش میکنه. برای اینکه یه موز بی‌نقص به دست ما برسه، باید سفرش رو کاملا سبز و نارس شروع کنه. خب، رسیدیم به اولین قدم که شاید بشه گفت مهمترین قدمه. دقیقاً همینجاست که سرنوشت کل این زنجیره میلیارد دلاری مشخص میشه. یا موفقیت کامل یا شکست مطلق. یه تصمیم اشتباه تو این مرحله سرنوشت میلیون‌ها موز رو خراب میکنه. و اینم از اولین ترفند هوشمندانه. با چیدن موزا وقتی هنوز سفت و سبزن، تولید کننده ها انگار دکمه توقف زمان رو میزنن. این کار یه فرصت طلایی بهشون میده. یه فرصت حیاتی برای اینکه بتونن کل فرایند رسیدن میوه رو کنترل کنن و برای یه سفر دریایی طولانی و سخت آمادش کنن. فکر نکنید این کار شانسیه ها. نه اصلاً. همونطور که میبینید دونه به دونه موزها با ابزارهای دقیقی مثل کولیس اندازه گیری میشن. قطرشون، سنشون، همه چیزشون چک میشه. این یه جور کنترل کیفیت خیلی خیلی سختگیرانه است که از همون اول کار تو مزرعه انجام میشه تا مطمئن بشن فقط بهترینا قراره این سفر رو شروع کنن. 35 میلیمتر. این عدد رو یادتون باشه. این عدد جادوییه. اگه قطر موز کمتر از این باشه، یعنی زیادی نارسه و به درد سفر نمیخوره. اگه بیشتر باشه، خطرش اینه که وسط راه برسه و خراب بشه. همین چند میلیمتر تفاوت بین سوب کلان و ضرر هنگفته. اینجا دقت حرف اول رو میزنه. خب، موزهایی که از آزمون اول جون سالم به در بردن، حالا باید وارد یه مرحله سخت‌تر بشن. کارگاه بسته‌بندی. اینجا مثل یه میدون مسابقه است که توش با آب و موم سر و کار دارن. هر موزی باید اینجا لیاقتش رو برای سفر جهانی ثابت کنه. اولین چالش یه حموم شیمیایی. موزا رو میندازن تو مخزنای بزرگ آب که توش زاج ریختن. این کار فقط برای این نیست که تمیز بشن ها. دلیل مهمترش اینه که اون شیره چسبناکی که ازشون بیرون میاد و خنثی کنن. چون اون شیره میتونه پوست بقیه موزا رو لک کنه و خرابشون کنه. بعدش نوبت میرسه به مرحله جداسازی. یه بازرسی خیلی خیلی دقیق. کارگرها با چشمای تیزبینشون دونه دونه خوشه‌ها رو نگاه میکنن. دنبال چی میگردن؟ کوچکترین نقص، یه خراش کوچیک، یه لکه سیاه، آفتاب سوختگی، هر ایراد جزئی یعنی خداحافظ. اون موز از خط تولید خارج میشه. اینجا فقط کمال و بی‌نقصی قبوله. حالا وقتشه که برای موزای منتخب یه ذره محافظ بسازیم. این کار 3 مرحله هوشمندانه داره. اول یه حموم قارچکش تا از پوسیدگی جلوگیری بشه. بعد یه لایه نازک موم که رطوبت میوه رو حفظ کنه و نذاره خشک بشه. و آخر سر هم روی میزهای مخصوص با هوا خشکشون میکنن. هر کدوم از این کارها یه سپر دفاعی در برابر خراب شدنه. تا اینجای کار ما با چالش‌های فیزیکی سر و کار داشتیم، اما الان میرسیم به قلب ماجرا، به دشمن اصلی. جالبه بدونید که دشمن اصلی حشره یا بیماری نیست، دشمن خود طبیعته. یعنی همون فرایند طبیعی رسیدن میوه که اینجا تبدیل به یه دشمن نامرئی و سرسخت میشه. اسم این دشمن نامرئی چیه؟ اتیلن. اتیلن یه گاز بیرنگ و بیبوه که خود میوه ها تولید میکنن و در واقع مثل یه هورمون عمل میکنه. این گاز به موزها دستور میده وقتش زرد بشی.
کل این صنعت غول‌پیکر در واقع یه مسابقه است برای کنترل کردن و به تأخیر انداختن همین دستور. خب حالا سلاح مبارزه با این دشمن نامرئی چیه؟ اگه به این چکلیست آماده سازی کانتینر نگاه کنید، کنار کلی مورد دیگه یه چیز کلیدی می‌بینید. جاذب اتیلن. این بسته‌های کوچیک مثل یه اسفنج جادویی عمل می‌کنن. هر ذره اتیلنی که تو هوا باشه رو به خودشون جذب می‌کنن و اینجوری اون ساعت بیولوژیکی موز رو متوقف نگه می‌دارن. اما کنترل اتیلن فقط یه بخش از ماجراست. یه سلاح دیگه هم هست که حتی از اونم قوی‌تره، سرما. موزا رو خیلی سرد میکنن و دماشون رو میرسونن به دقیقاً 13 درجه سانتیگراد. این دما مثل اینه که موزا رو بفرستیم به یه خواب زمستونی عمیق. ساعتشون کاملاً متوقف میشه. خب حالا دیگه موزهای ما تمیزن. زرهشون رو پوشیدن و تو خواب زمستونی عمیق هستن. دیگه آماده آخرین مرحله قبل از شروع سفر بزرگشونن. بسته‌بندی نهایی برای یه سفر طولانی روی آبهای اقیانوس. این بسته‌بندی نهایی خودش یه هنر مهندسیه. باور کنید هر جعبه رو انگار مثل یه سویت لوکس برای موزها طراحی کردن. لایه‌های فوم نرم زیر و روشون میذارن تا پوستشون آسیب نبینه. خوشه ها رو با دقت میچینن که به هم فشار نیارن. بین لایه‌هاشم جدا کننده میذارن که هیچ ضربه‌ای نخورن. یه جورایی یه پیله امن و امان براشون درست میکنن. حالا بیایید یه لحظه مقیاس این عملیات رو تصور کنیم. هر پالت 54 تا جعبه داره و توی هر کانتینر یخچالی 20 تا از این پالت ها جا میشه. حساب کنید چی میشه؟ یعنی بیشتر از 1000 جعبه یا به عبارت دیگه 20 تن موز فقط توی یک کانتینر. میلیون ها موز همه با هم توی خواب سرد آمادن که از اقیانوس ها رد بشن. این جمله کل داستان رو تو خودش خلاصه کرده. رمز موفقیت چیه؟ زنجیره سرمایشی. این زنجیره مثل یه تونل نامرئی از هوای سرده که از همون مزرعه تو آمریکای جنوبی شروع میشه و تا قفسه فروشگاه محله شما ادامه داره. اگه یه جایی این زنجیره پاره بشه یعنی فاجعه. ولی خب چطور این زنجیره رو وسط اقیانوس کنترل میکنن؟ جوابش این گجت هوشمنده. یه دستگاه کوچیک که بهش میگن ثبت کننده دمای زنجیره سرمایشی. این دستگاه کوچولو رو میچسبونن به دیواره داخلی کانتینر و این مثل جعبه سیاه هواپیما ثانیه به ثانیه دمای داخل رو ثبت میکنه. این نگهبان ساکت این محموله با ارزشه و در نهایت درهای کانتینر با این پلمپای محکم و مخصوص بسته و قفل میشه. دیگه کار تمومه. پس دفعه بعدی که یه موز زرد و خوشرنگ رو پوست کندید، یه لحظه به این فکر کنید. به این مسابقه باور نکردنی با زمان، به این همه علم و دقت، به اون زنجیره نامرئی مراقبت که باعث شد این میوه از اون سر دنیا سالم و سرحال و دقیقاً در بهترین زمان ممکن به دست شما برسه. این واقعاً فقط یه موز نیست. یه جورایی یه معجزه کوچیک لوجستیکیه. بیننده عزیز، از اینکه این ویدیو رو تا آخر تماشا کردیم ممنون. برای اینکه از ویدیوهای جدیدتر این کانال که روز به روز سعی می‌کنیم بهتر و بهتر باشه اطلاع پیدا کنی، حتما کانال من رو که تحلیل هوشمند هست سابسکرایب کن و ویدیوها رو هم برای حمایت از ما لایک کنید. ضمناً ما توی ویدیو بعدی مطالب جدید و مفیدی داریم که حتما میتونی مهارت و رشد فردی خودت رو افزایش بدی. باز هم ممنون.